آه ای دیار دور، ای سرزمین کودکی من، خورشید سرد مغرب بر من حرام با تا آفتاب توست در آفاق باورم. ای خاک یادگار، ای لوح جاودانه ایام، ای پاک، ای زلال تر از آب آینه. من نقش خیش را همه جا در تو دیدم، تا چشم بر تو دارم در خیش ننگرم. ای کاخ زرنگار، ای بام لاجوردی تاریخ، فانوس یاد توست که در خوابهای من زیر رواق غربت همواره روشن است. برق خیال توست که گاه گریستن در بامداد ابری من پرتو افکن است. اینجا همیشه روشنی توست رهبرم، ای زادگاه من، ای جلوه‌گاه آتش زرتشت. شب گرچه در مقابل من ایستاده است، چشمانم از بلندی طالع به سوی توست. پس پشت قله‌های مه‌آلود زمین در آسمان صبح تو پیداست اخترم. ای ملک بی غروب، ای مرز و بوم پیر جوانبختی، ای آشیان کهنه سیمرغ. یک روز ناگهان چون چشم من ز پنجره افتد بر آسمان، میبینم آفتاب تو را در برابرم.